تیتر اول امشب: ارائه اسنادی از نقش ایران در حمله پهپادی به کشتی مرسر استریت. بریتانیا و آمریکا مطمئنند. روسیه میگوید نباید برای نتیجه گیری عجله کرد. ایران تکذیب میکند و اسرائیل گفته آماده حمله است. در واکنش امیرعلی حاجی زاده فرمانده نیروی هوافضای سپاه پاسداران گفته در صورت حمله ایران جوابی سخت خواهد داد و درگیری به نقطه دور از ایران کشانده می شود. مهری جعفری کوهنورد پرسابقه ایرانی مفقود شده. عملیات گروه‌های نجات و امداد برای یافتن او در کوههای تینشان آسیای میانه. گفتگو با مدیرعامل باشگاه کوهنوردی لندن در این باره تا دقایق دیگر. و مراسم یادبود ترور فریدون فرخزاد، شومن، خواننده و فعال سیاسی نامدار ایرانی. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. مجید تخت روانچی سفیر ایران در سازمان ملل متحد ادعاهای مطرح شده در مورد نقش ایران در حمله به کشتی مرسر استریت رو در دریای عمان رد کرده و اسناد ارائه شده رو جعلی خونده. پیشتر بریتانیا و آمریکا در شورای امنیت از پیدا شدن بقایای پهپادهای ایرانی در این کشتی خبر داده بودند. باربارا وودوارد سفیر بریتانیا در جلسه شورای امنیت سازمان ملل متحد هم گفته بقایای پهپاد شاهد 136 در کشتی مرسر استریت پیدا شده که فقط در ایران ساخته میشه. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم به واشنگتن دی سی. همکارم مهرداد مشایخی از اونجا به ما پیوسته. مهرداد، هر چند جلسه شورای امنیت پشت درهای بسته بود، اما نمایندگان آمریکا و بریتانیا به روشنی گفتن که ایران رو مسئول میدونن. درسته، اونها پیشتر هم در نشست گروه 7 فشار وزرای خارجه گروه 7 رو ترغیب کرده بودند که بیانیه‌ای رو علیه جمهوری اسلامی و در محکومیت حمله به کشتی مرسر استریت امضا بکنن. وبسایت آکسیوز نوشته که این یک پیروزی برای امریکا، بریتانیا و اسرائیل هست. امضای این بیانیه توسط وزرای خارجه گروه 7 به ویژه اینکه وزیر خارجه ژاپن که همیشه موضع ملایم‌تری در مورد ایران داره هم اونو امضا کرده. CNN از بعد دیگه‌ای به ماجرا پرداخت و اون نظارت امریکا به فعالیت‌های مشکوک کشتیرانی ایران هست. به نقل از منابع پنتاگون گزارش داده که با انتشار تصاویری گزارش داده که یک کشتی باری ایران که فعالیت جاسوسی می‌کرده در دریای سرخ آسیب دیده بوده در فروردین ماه و به تازگی با یک کشتی باری دیگه جایگزین شده. اون کشتی باری هم با همین منظور در دریای سرخ مستقر شده تا برای حوثی‌ها اطلاعات جمع‌آوری کنه و البته گفته شده که این کشتی اول توسط اسرائیل مورد هدف قرار گرفته بوده. نگاه دیگری که به موضوع شده از بعد روی کار آمدن ابراهیم رئیسی هست. همزمان با این تنش‌ها پولیتیکو به قلم یکی از سردبیرانش در مقاله نوشته که با روی کار آمدن ابراهیم رئیسی که روحانی تندرو هست، رویای جو بایدن برای رسیدن به آرامش در منطقه و خروج کاهش نیروهای نظامیش در منطقه به حقیقت نخواهد پیوست و تنش از بین نخواهد رفت. CNN هم البته در گزارش جداگانه نوشته که دولت جو بایدن بسیار بدبین هست به رسیدن به توافق با دولت ابراهیم رئیسی و تنش ادامه پیدا خواهد کرد. در مورد این حادثه جنساکی هم البته گفته بود که امریکا از ایران میخواد به قطعنامه‌های سازمان شورای امنیت و هر چیزی که اونها رو نقض بکنه از اونها خودداری کنه و به قطعنامه‌ها پایبند بمونه و در مجموع امریکا و بریتانیا تلاش دیپلماتیک خودشون رو برای محکومیت ایران در جام جهانی ادامه دادند. ممنونم از تو مهرداد مشایخی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. در پاسخ به این اتهامات ابوالفضل شکارچی سخنگوی نیروهای مسلح ایران هم علاوه بر جعلی خوندن این اسناد اصل ماجرای حمله به کشتی رو هم زیر سوال برده. امیرعلی حاجی زاده فرمانده نیروی هوا و فضای سپاه پاسداران هم گفته ما هم قدرت داریم و هم اراده به کارگیری قدرت و به حمله دشمن حتما جوابی سخت خواهیم داد. ایران امتحان پس داده است، نیاز به آزمایش مجدد نداره، ولی دوست دارن آزمایش بکنن ایران رو. شما حالا اگه همچین جسارتی بخوام بکنن، همچین جسارتی بکنن، میگم ما رو آزمایش کردن، میدونن که با چه پاسخی روبرو خواهند بود. ما هم قدرت داریم هم اراده به کارگیری قدرتمون.
حتما جواب سختی خواهیم داد و همچین غلطی اونا نمیتونن بکنن. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن. با مساق ندیمی، این داستان همینطور داره بالا میگیره. جلسه دیروز شورای امنیت پشت درهای بسته بود. گمان شما چه؟ معمولا جلسات اینطوری به چه نتایجی ختم میشه؟ معمولا جلسات اینطوری سعی میکنه که شورای امنیت رو به یک اجماع برسونه تا بتونه به سمت تصویب یک قطعنامه پیش بره. در این مورد هم کشورهای G7 یک بیانیه خیلی جالبی رسیدن که ژاپن هم عضوش بوده و در این بیانیه ایران به طور مشخص نام برده شده و فعالیت ایران در منطقه، اقدامات ایران محکوم شده. این به نظر من برای اولین باره که به این شکل انجام میگیره با حضور کشوری مثل ژاپن. ولی اینکه آیا این بیانیه به یک قطعنامه شورای امنیت تبدیل بشه که این قطعنامه بتونه یک در حقیقت اجندایی بشه برای ائتلاف‌های دریایی که در حال حاضر وجود دارند در منطقه ولی خیلی حیطه مأموریتیشون محدود هست، من شک دارم. برای اینکه روسیه و چین از حالا ابراز تردید کردن نسبت به شواهد و به خاطر همین من فکر می‌کنم که تبدیل شدن اینا به این فعالیت‌ها، این جلسات و این بیانیه‌ها به یک قطعنامه شورای امنیت خیلی کار دشواری باشه. البته خب شواهد کاملا روشنه و گفته‌های تکذیب‌های ایران هم اصلا نباید بهش توجه کرد. نظر من سردار شکارچی به اصطلاح سخنگوی نیروهای مسلح که صحبت از جعل سند و سندسازی و دروغ گفته بودن، خود ایشون در 18 دی 98 یعنی 8 ژانویه 2020 زمانی که گزارش‌های اولیه شلیک موشک پدافند به هواپیمای اوکراینی شده بود هم اون گزارش‌ها رو دروغ محض و جنگ روانی دشمن و از اسما برده بود و بنابراین شواهد کاملا مشخصه که این قطعات مربوط به هواپیمای بدون سرنشین شاهد 131 یا 136 هست و ایران از اونا استفاده کرده در حمله به تسلیحات نفتی عربستان، همینطور در اختیار حوثی‌ها قرار داده، در عراق هم از اون استفاده شد. حالا با فرض اینکه چین و روسیه هم وتو نکنن این قطعنامه احتمالی رو، و سفیر بریتانیا هم اتفاقا دیروز بعد از همین جلسه گفته که هفته آینده هم قراره یک جلسه کارشناسی تشکیل بدن در اعضای شورای امنیت سازمان ملل. کلا چه اهرامی در دست شورای امنیت است؟ چون از سیاهی که بالاتر رنگی نیست. ایران همین الان هم کلی تحریم رو داره تحمل میکنه. یعنی فراتر از تحریم آیا اقدام دیگری احتمال داره بخواد شورای امنیت بکنه؟ خب شورای امنیت میتونه این اختیار داره که تحت ماده 7 منشور سازمان ملل ایرانو تحت فشار بذاره و تهدید بکنه به اقدام نظامی در صورتی که در رفتارات تغییری نده. ولی به نظر من راه سختی در پیش هستش که به اون مرحله برسه کار. میتونن ائتلاف‌های موجود در منطقه، ائتلافی که آمریکا رهبریش رو برده داره، ائتلاف اروپایی و ابتکارات دیگه، بتونن خودشون رأساً با هم یک تشکیلاتی تشکیل بدن که بتونن فعالیت‌های موازی رو کنار بذارن، یه مقداری قوی‌تر در منطقه حضور داشته باشن تا فعالیت ایران رو بتونن بازدارندگی ایجاد بکنن. وگرنه شورای امنیت خیلی سخته که بتونیم ما قطعنامه ازش بگیریم. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در واشنگتن پایتخت آمریکا. تصاویری که در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده مخالفت بعضی مردم محلی در جنوب لبنان رو با راکت پرانی اعضای حزب الله از روستاشون نشون میده. اعتراض ساکنین این روستا به حزب الله به استفاده از اونها به عنوان سپر انسانیه. گفته شده حمله صبح جمعه حزب الله وسیع‌ترین حمله این گروه به اسرائیل از زمان جنگ سال 2006 بین این گروه و اسرائیل بوده. صدای یکی از روستاییان در این ویدیو شنیده میشه که میگه حزب الله از بین خانه‌های ما راکت شلیک میکنه تا اسرائیل بتونه به ما حمله کنه. به دنبال راکت پرانی حزب الله لبنان به سمت اسرائیل، گیلاد آردان، سفیر اسرائیل در سازمان ملل متحد، در نامه‌ای به شورای امنیت سازمان ملل نوشته که خواستار رسیدگی فوری به حمله‌های راکتی حزب الله. اسرائیل اعلام کرده در مقابل هر اقدامی علیه این کشور که از خاک لبنان صورت بگیره، دولت لبنان رو مسئول میدونه.
همکارم اشکان صفایی از اورشلیم با ماست. اشکان، حالا تعدادی از این روستاییان مانع این حمله خاص شدن، اما همچنان راکت پرانی‌ها هر از گاهی از جنوب لبنان صورت میگیره. چه واکنش احتمالی اسرائیل نشون خواهد داد و چه میگن مقامات اسرائیلی؟ بله، خب حالا امروز که البته شنبه بوده، مقامات اسرائیلی چندان امروز صحبت نکردند، اما من میخوام حالا قبل از اینکه به این سوال جواب بدم به همین موضوع این فیلم اشاره بکنم که در واقع این افرادی که میبینید در روزهای جنوب لبنان هستند، از بعد از اینکه این فیلم منتشر شد، رسانه‌های نزدیک به حزب الله و حساب‌های کاربری نزدیک به حزب الله در شبکه‌های اجتماعی حملات شدیدی رو علیه در واقع اون شیخ جوان دروزی یحیی تیمانی که این فیلم رو منتشر کرده انجام دادن. عکس او رو منتشر کردن و او رو متهم کردن به در واقع به جاسوسی برای اسرائیل. از اون طرف اون فردی که در این تصاویر می‌بینیم که در واقع کتک می‌خوره، اون عضو حزب الله و بعداً هم ارتش بازداشتش کرد، تحت فشار حزب الله شب گذشته آزاد شد و استقبال بزرگی هم ازش کردند در واقع شیعیان. اما اگه برگردیم به سوال شما، خب بله، این در واقع در 2-3 ماه گذشته 6 حمله از جنوب لبنان به شمال اسرائیل انجام شده بود که همه 5 حمله گذشته رو گفته شد که سازمان‌های مسلح فلسطینی انجام دادن، هرچند که کارشناسان اسرائیلی گفتند که هیچ حمله‌ای نمیتونه از جنوب لبنان انجام بشه در واقع بدون اینکه حزب الله با اون موافقت کنه و از اون خبر داشته باشه، و این رو در واقع این بار دیگه خود حزب الله مسئولیتش رو بر عهده گرفته. اما اون چیزی که شاید باعث بشه که ببینیم که اسرائیل چطور واکنشی میخواد نشون بده این هست که از یک طرف خود حزب الله گفته که به عمد موشک‌ها رو به سمت مناطق باز و غیر مسکونی زده. از این طرف مقامات اسرائیلی، سخنگوی ارتش اسرائیل هم در واقع همین رو گفته که حزب الله این توانایی رو داشت که به مناطق مسکونی بزنه، اما ترجیح داد که به مناطق باز بزنه. موضوعی که نشون میده شاید طرفین در حال حاضر دست کم نمیخوان که این موضوع رو به یک جنگ تمام عیار یا یک درگیری شدید مبدل بکنن، هرچند که همچنان امکان داره اسرائیل بخواد یک واکنشی نشون بده. اما از اون طرف هم نقش ایران رو هم بهش اشاره کردند رسانه‌های اسرائیلی. همین امروز شیخ نعیم قاسم، معاون دبیر کل حزب الله، دیداری داشت با حسین سلامی و حسین سلامی تقدیر کرد از این اقدام حزب الله و گفت که این اقدام نشون داد به نخست وزیر جدید اسرائیل که موازنه تغییر نکرده، به حزب الله همچنان میتونه به اسرائیل حمله بکنه. و رسانه‌های اسرائیلی میگن از این طریق حزب الله و ایران هم میخوان در واقع شرایط جدید منطقه رو در واقع به نوعی محک بزنن و هم از اون طرفیه که در واقع ابزاری داشته باشن برای فشار به قدرت‌های بین‌المللی در مذاکرات اتمی. ممنونم از تو اشکان صفایی، خبرنگار ما در اورشلیم. مهری جعفری، شاعر، حقوقدان و کوهنورد پرسابقه ایرانی، از چهارشنبه در رشته کوههای تینشان مفقود شده. خانم جعفری قصد صعود انفرادی به قله 7439 متری پوبدا در قرقیزستان رو داشته که دچار سانحه شده و به نظر میرسه از ارتفاع سقوط کرده. مهری جعفری اولین زن ایرانیه که تونسته حدود 10 سال پیش به قله خانتانگیری با ارتفاع 7010 متر صعود کنه. زهیر درانی، مدیرعامل باشگاه کوهنوردی لندن که خانم جعفری عضو این باشگاه بوده، درباره وضعیت او با تیتر اول صحبت کرد. I'm the president of London Mountaineering Club and one of the friends of Mary Jaffrey contacted the club. من مدیر باشگاه کوهنوردی لندن هستم. یکی از دوستان مهری جعفری دیروز صبح با ما تماس گرفت و اطلاع داد که مهری در قرقیزستان مفقود شده. بعدش ما خودمون با خانواده و دوستان مهری تماس گرفتیم و وقتی که از صحت ماجرا مطمئن شدیم در فضای مجازی منتشر کردیم و رسانه‌ها از اون باخبر شدن. آخرین خبری که ما از وضعیت مهری داریم اینه که یک هلیکوپتر امداد روز پنجشنبه برای جستجو فرستاده شده، ولی بعد از اون دیگه هیچ اقدامی انجام نشده. بنابراین ما در تلاشیم تا آژانس مسافری آکسای که سفر مهری رو تدارک دیده قانع کنیم که دوباره تیم امداد و نجات به منطقه بفرستن. همچنین ما این درخواست رو از تیم امدادرسانی قرقیزستان و باشگاه آلپاین در شهر بیشکک کردیم. travel agency which is Aksai Travel
to send a rescue team, and we are talking to them. بر اساس چیزی که ما شنیدیم، مهری همراه با یک تیم از کوهنوردان ایرانی با هدایت سعید میرزا عازم این سفر شده بود. اما به دلایل نامشخصی مهری تصمیم میگیره از تیم جدا بشه و خودش به تنهایی برگرده و احتمالاً از کوه سقوط میکنه. برخی از گزارش‌ها به این اشاره کردند که یک فرد لحظه سقوط مهری رو دیده، اما این تایید شده نیست و ما هنوز نمیدونیم محل سقوط کجاست. برای همین ما در حال پیگیری هستیم که بفهمیم این نقطه سقوط کجاست و نیروهای امدادی دیگه‌ای فرستاده شدن یا خیر. Want to know where she has fallen and whether a rescue team can reach her to help her. 8 ربع شب در تهران. بیننده تیتر اول هستید. نگاهی دوباره بندازیم به سرخط خبرهای مهم. در حالی که آمریکا، بریتانیا و سایر اعضای گروه 7 ایران رو عامل حمله انتحاری به کشتی مرسر استریت معرفی کردن، مجید تخت روانچی سفیر ایران در سازمان ملل متحد این ادعاها رو رد کرده و اسناد ارائه شده رو جعلی خونده. بریتانیا و آمریکا از پیدا شدن بقایای پهپادهای ایرانی در این کشتی خبر داده بودند. مهری جعفری، کوهنورد پرسابقه ایرانی، از چهارشنبه در رشته کوههای تینشان مفقود شده. خانم جعفری قصد صعود انفرادی به قله 7439 متری پوپدا در قرقیزستان رو داشت که دچار سانحه شد و به نظر میرسه از ارتفاع سقوط کرده. مراسم یادبود ترور فریدون فرخزاد، شومن، خواننده و فعال سیاسی نامدار ایرانی در آلمان برگزار شده. گفتگو با خبرنگارمون در محل تا لحظاتی دیگه. و تشدید درگیری‌ها در غرب افغانستان بین نیروهای دولتی و طالبان. شهرهای زرنج و شبرغان از جمله آخرین مناطقی هستند که کنترلشون به دست طالبان افتاده. 29 سال بعد از قتل شاعر، روشنفکر، هنرمند و شومن ایرانی فریدون فرخزاد، همچنان بسیاری درباره جزئیات قتل او می‌پرسند. امروز گروهی از ایرانی‌ها در بن آلمان به یاد او در آرامگاه جمع شدند. فریدون فرخزاد 15 مهر 1315 در امیریه تهران به دنیا آمد. پدرش سرهنگ ارتش بود، اما اغلب بچه‌های خانواده که به هنر رو آوردن شورشی از آب در اومدن. فریدون هم مثل خواهر بزرگترش فروغ شعر می‌نوشت و فروغ مشوقش هم بود. بعد از پایان دوره دبیرستان به آلمان رفت و دکترای علوم سیاسی گرفت و همزمان به نوشتن شعر به زبان آلمانی و انتشار اشعارش در نشریات آلمانی زبان پرداخت. همون سالها نخستین مجموعه شعرش رو به زبان آلمانی و با عنوان فصلی دیگر به چاپ رسوند که با استقبال منتقدان ادبی روبرو شد. بعد از مدتی کار در رادیو و تلویزیون محلی مونیخ به ایران برگشت، اما چون رساله دکتراش درباره مارکس بود نتونست کار دانشگاهی پیدا کنه و بالاخره به تلویزیون ملی ایران رفت که تازه شوهای هفتگیش رو راه انداخته بود. شوی میخک نقره‌ای که خودش تهیه کننده و نویسنده و مجریش بود، یکی از محبوب ترین برنامه‌های تلویزیونی اون سالها شد. اصلا عشق تمام زندگی عشقه. منظورم این عشق نیستش که یکی که بغل کنه بگه مثلا قربونت برم. نه، عشق مردم، عشق به دنیا، عشق به صلح. شما عشق مردم دارین؟ عشق به دنیا دارین؟ در دنیا چه خبر الان؟ ویتنام الان چجوریه؟ چطور تو مربوط نیست؟ ویتنام چجوری الان وضعش؟ نمیدونی، اما عشق به دنیا داری. عشقم داخل سیاست. ببخشید. داش به نون سنگک با هم صحبت کنیم چطوره؟ من نمیخوام تمام برنامه با معده و این چیزا بگذره. همینطور که در همین ویدیو هم معلومه، یکی از دلایل محبوبیت برنامه‌های تلویزیونی فرخزاد این بود که در قالب برنامه‌های سرگرم کنندش اغلب از وضعیت موجود انتقاد می‌کرد و همین باعث شده بود که نه تنها بین عامه مردم بلکه بین روشنفکران و هنرمندان هم طرفداران زیادی داشته باشه. بعد از انقلاب فریدون فرخزاد مدتی در ایران موند ولی اجازه کار پیدا نکرد و برای همین از ایران خارج شد و بعد از مدتی زندگی در پاریس به لس آنجلس رفت. از فضای لس آنجلس اون دوره خوشش نیامد و در نهایت به آلمان و شهر بن برگشت و به فعالیت‌های هنریش از جمله خوانندگی و کنسرتاش ادامه داد، فعالیت‌هایی که در مخالفت با حکومت اسلامی در ایران هم بود. امریکایی‌ها چراغ سبز دادن که روح الله خمینی بر جان و مال و ناموس من و شما غالب بشه. انگلیس‌ها هم به اونها کمک کردن، طراحشون هم همینا بودن تو همین لندن. ولی فرهنگ، حافظ، سعدی، مولوی یک روزی باعث میشند، این فرهنگ باعث میشه که خمینی ساقط بشه و فرهنگ بر ایران غالب بشه، مثل هزاران بار که این مسئله در تاریخ ما پیش آمده. آخرین مجموعه شعر فریدون فرخزاد، من از مردن خستم، کمی پیش از مرگش منتشر شد. فرخزاد ترانه‌های دیگه‌ای هم در اون سالها خوند، از جمله یاد ایران بخیر. قصه‌هایم پر از روزگار کودکی، تشنه
وصل و بیگانه با جداییم. یاد ایران بخیر، یاد ایران بخیر. فریدون فرخزاد 9 مرداد 1371 به دست 2 نفر که به عنوان مهمان به خونش رفته بودند به قتل رسید. قتلی که به عوامل جمهوری اسلامی ایران نسبت داده شده. پیکرش یک هفته بعد یعنی 16 مرداد کشف شد. هر سال در همین روز گروهی از ایرانیان مراسم یادبودی در کنار آرامگاهش برگزار می‌کنند. الان هم همکارم احمد صمدی از مقابل مزار فریدون فرخزاد در شهر بن آلمان با ماست که میدونم مراسم امسال هم برقرار بوده. احمد بیشتر به ما توضیح بده. خب فرداد، اول بگم که خیلی سخته که بخوای درباره کسی صحبت بکنی که به هر حال پیشکسوت ما هم محسوب میشه. میدونیم که فرخزاد در پیش از انقلاب هم در رادیو و تلویزیون خبرنگاری و گزارشگری هم کرده. اما در خصوص مراسم امروز هم مثل سالهای قبل این مراسم در آرامستان شمالی شهر بن آلمان برگزار شد. امسال تعداد افراد بیشتری شرکت کرده بودند در مراسم فریدون فرخزاد که احتمالاً تصاویرش داره پخش میشه و بیننده ها میبینن و الان ما در واقع مراسم دقایقی هستش که تموم شده و همونطور که می‌بینید مزار فریدون فرخزاد در پشت سر من هست و عده‌ای هم دارن عکس‌های یادگاری میگیرن. اما اونچه که در مراسم امروز اتفاق افتاد بسیار برای من جالب و تأمل برانگیز بود و اون همین هستش که در واقع اونچه که امروز مطرح شد در اینجا در واقع اون بررسی افکار و اندیشه‌های فریدون فرخزاد بود. در اینجا کسانی که اومدن صحبت کردن از دوستانش که خب با او همراه بودن و یا حتی نسل‌های جوانی که اینجا بودن، اونچه که ازش صحبت کردن در خصوص اندیشه‌های فریدون فرخزاد بود و اینکه فریدون فرخزاد از زمانه خودش جلوتر بود و اینکه فریدون فرخزاد نگاهش به انسان نگاه متفاوتی بود نسبت به انسان‌های دیگه و اینکه نسبت به مسائل سیاسی روز هم از زمانه خودش و حتی ادعی می‌گفتن که از امروز هم جلوتر بود و این یکی از مواردی بود که من دیدم. در خصوص مهمانان هم باید بگم که خب از شهرهای مختلف آلمان و همچنین برخی دیگر از کشورهای اروپایی مثل هلند یا فرانسه و بلژیک و دیگر کشورهای اروپایی هم در اینجا شرکت کردن. برخی که نتونسته بودن بیان امروز یک سیستمی گذاشته بودن که به صورت ویدیو کنفرانس با میهمانان اینجا صحبت کردن. از دوستان فریدون فرخزاد بودن که اونها هم در این مراسم به صورت اینترنتی شرکت کرده بودن. اما یک موضوعی که هستش باید بهش اشاره بکنم، اون هم سرنوشت پرونده این قتل و ترور هستش که خب میدونیم این قتل فریدون فرخزاد هم در جمع اون ترورهای سریالی بوده که خب به جمهوری اسلامی ایران منتسب شد که خب مخالفان و دیگر اندیشان رو در خارج از کشور ترور و به قتل میرسونده. متاسفانه بعد از 29 سال هنوز پرونده در واقع مسکوت گذاشته شده و در خصوص اینکه چه کسانی واقعا چه اسامی بوده به صورت رسمی اعلام نشده و این در واقع نکته مبهمی هستش که بسیار از خبرنگاران تحقیقی و دوستان او منتظر هستن که این روز فرا برسه و بتونن اسنادی که احتمالاً پلیس آلمان در اختیار داره اونها رو بررسی بکنن و به اسامی که مطرح هست برسن. اما شاید بشه به کتاب عالی جناب سرخپوش اکبر گنجی اشاره کرد که در اونجا میگه که اون شخصی که در واقع ففه با این اسم مخفف یعنی فریدون فرخزاد رو به ضاربش بوده به 10 روز بعد از قتل به ایران برمیگرده و اونجا ظاهرا اکبر گنجی شاهد بوده که او میگفته شاه کلید دستور قتل او رو داده و حالا از من میخواد که گزارشی درباره او تهیه بکنم. به گفته اکبر گنجی کسی که ضارب بوده میگریسته و میگفته که من در آینده و در روز رستاخیز چه جواب باید به خدا بدم و این در واقع نکته هست که در خصوص مرگ فریدون فرخزاد میشه بهش اشاره کرد که بسیار دردناک است. ممنونم از احمد صمدی از مقابل مزار فریدون فرخزاد در بن آلمان. اما در زیر ذره امشب سطل آشغال خونتون رو با آشغال‌هاشون وزن کنید و وزن اون رو از وزن خود سطل آشغال کم کنید. اگر تهران زندگی می‌کنید ندید بهتون میگم میانگینش نزدیک به 1 کیلوگرم در روز آشغاله. از میانگین جهانی بالاتره. امشب در زیر ذره می‌بینیم که چقدر آشغال تولید می‌کنه، چقدر آشغال وارد می‌کنه و چقدر آشغال صادر می‌کنه. اینجا که الان می‌بینید شماره 10 خیابان دانینگ استریت در لندن و محل کار و اقامت نخست وزیر فعلی بریتانیا یعنی بوریس جانسونه. روز سه‌شنبه 22 تیر ماه فعالان محیط زیست 625 کیلوگرم آشغال جلوی خونه بوریس جانسون خالی کردند. به گفته گرین پیس این مقدار مساوی با حجم آشغالیه که بریتانیا هر 30 ثانیه به کشورهای دیگه منتقل میکنه.
جهان 2 میلیارد تن زباله در سال تولید میکنه. برای همین بر اساس داده‌های بانک جهانی جمع‌آوری و انهدام مقدار زباله که فقط در سال 2016 تولید شده بود باعث تولید یه چیزی حدود 1.6 میلیارد تن دی اکسید کربن شده. یعنی 5% آلودگی هوا به خاطر این بوده. اما کی بیشتر زباله تولید میکنه؟ این نمودار که الان میبینید درصد تولید زباله بر اساس منطقه رو نشون میده. همونطور که میبینید منطقه شرق آسیا و اقیانوسیه از مابقی بیشتر تولید میکنن و خاورمیانه و شمال آفریقا کمتر زباله تولید میکنن. البته اگر نمودار رو به ازای هر فرد در مقایسه با جمعیت منطقه میکشیدیم، اون وقت میدیدیم که مردم شمال آمریکا، اروپا و آسیای مرکزی زباله بیشتری تولید میکنن و مردمان خاورمیانه و شمال آفریقا هم در مقام چهارم قرار می گرفتن. نکته جالب این که کشورهای ثروتمند که فقط 16% جمعیت جهان رو تشکیل میدن در کل یه چیزی حدود 1/3 یعنی 34% کل زباله در سال رو هم تولید میکنن و این هم ترکیب زباله‌ای که ما آدم ها تولید میکنیم. همونطور که میبینید غذا و دوریزهای سبز بیشترین میزان هستن، یعنی غذا و زباله سبز 44% از همه بیشتره و بعد از اون کاغذ و پلاستیک. البته نکته مهم اینه که حتی مدل زباله هم که تولید میشه در کشورهای فقیر و ثروتمند متفاوته. در کشورهای پردرآمد مقدار زباله غذایی و سبز کمتری دور ریخته میشه و در کل 32% کل زباله رو تشکیل میده، ولی در مقایسه زباله‌های خشک بیشتری رو تولید میکنه که میتونن بازیافت بشن، مثل پلاستیک، کاغذ، مقوا، فلز و شیشه که 51% زباله‌ها رو تشکیل میده. در مقابل کشورهایی که درآمد کمتری دارن بیش از 50% زباله غذایی و سبز رو تولید میکنن. این داستان خالی کردن آشغال جلوی خونه بوریس جانسون هم به همین مربوطه. بریتانیا کشوری با درآمد بالا و مقام دوم در تولید زباله پلاستیکی در جهان. بعضی از کشورهای ثروتمند از جمله همین بریتانیا زباله‌های قابل بازیافتشون رو به خارج میفرستن و البته معمولا بابتش به کشور مقصد پول هم میدن. همین پارسال دولت بریتانیا نزدیک به 200,000 تن از زباله‌هاش رو به کشورهای دیگه فرستاده. سهم ترکیه با 210,000 تن از مابقی کشورها بیشتر بوده. دومی هم مالزی و سومی هم کشور لهستان. مدیریت زباله هم بین کشورها و مناطق ثروتمند و فقیر متفاوته. کشورهای کم درآمد حدود 48% از زباله‌های شهری رو جمع‌آوری می‌کنن. این مقدار در مناطق غیر شهری به 26% میرسه. در اروپا و آمریکای شمالی حداقل 90% زباله رو جمع‌آوری می‌کنن. انهدام زباله ها هم بسته به اینه که کجا زندگی میکنید. این نمودار نشون میده که کشورهای پردرآمد همونطور که میبینید تا 29% زباله ها رو بازیافت میکنن و فقط 2% از زباله هاشون به طور غیرقانونی رها میشه. یا مثلا در کشورهای با درآمد متوسط رو به بالا بیشتر زباله ها رو چال میکنن و فقط 6% بازیافت میشه. طبق آمارهای رسمی روزانه 58,000 تن زباله در ایران تولید میشه، 21 میلیون تن در سال. البته این میانگینه و شهرهایی مثل یاسوج و تهران از بقیه جاها آشغال بیشتری تولید میکنن. به گفته مسئولین شهری در تهران روزانه 9,000 تن زباله تولید میشه که 7,000 تن اون پسماند تر و 2,000 تن پسماند خشکه. با توجه به آمار هر شخص در شهر تهران میانگین 320 کیلوگرم هر فرد در سال زباله تولید میکنه، یعنی 870 گرم در روز که در مقایسه با میانگین جهانی 17% بیشتره. البته ناگفته نمونه که تولید زباله در همه جای تهران یکسان نیست و همونطور که در نقشه تهران پشت سر من می‌بینید مناطق 6, 12, 16 و 22 جزء مناطقی هستند که با توجه به جمعیتشون بیشترین زباله رو هم تولید می‌کنن. مدیریت زباله یکی از مسائل مهم دنیای امروزه. با سرعتی که ما داریم زباله تولید می‌کنیم و با توجه به افزایش جمعیت تا 70% در تولید زباله افزایش خواهیم داشت که اگر درست مدیریت نشه میتونه منجر به فجایع محیط زیستی بشه. طبق امتیازبندی که بین 36 کشور دنیا در مورد مدیریت زباله شده و با استفاده از آمارهای بانک جهانی این نتایج پشت سر من به دست اومده. البته اینم بگم که ایران در این تحقیق لحاظ نشده، ولی همطور که می‌بینید ترکیه در بدترین جا و کره جنوبی و سوئد در بهترین جا از نظر تولید
زباله قرار گرفتن. سوئد نمونه بسیار خوبی در این مورد. بالای 90% از زباله‌هاش رو بازیافت میکنه و از هر حدوداً 4.5 میلیون تن آشغال در سال فقط 1% این مقدار دور ریخته میشه. در واقع بیشتر زباله‌ای که از خانه ما بیرون میره در جای دور یا نزدیک به خود ما سوزانده یا چال میشه. بنابراین زباله و دور ریختن اون هم فرهنگی میخواد که توجه به اون میتونه روی همه ما مثبت یا منفی تأثیر بذاره. بریم به ژاپن. همزمان با برگزاری مسابقات المپیک در توکیو و با وجود تدابیر امنیتی شدید، در اتفاقی نادر در ژاپن که کشور بسیار امنی هم محسوب میشه، جمعه شب مردی در قطار شهری با چاقو به مسافرها حمله کرده و 10 نفر رو مجروح کرده که 9 نفرشون راهی بیمارستان شدن. مظنون بعد از این حمله هم فرار کرده اما در نهایت پلیس توکیو دستگیرش کرده. همکارم توماج تاهباز و جزئیات بیشتر. فرد بازداشت شده یوسوک سوشیما 36 ساله و اهل کاوازاکی بوده. در قطاری بوده در مسیر شینجوکو، پر ازدحامی که از پر ازدحام ترین ایستگاه‌های قطار در توکیو پایتخت ژاپن. دست کم 400 نفر هم در واپسین ساعت‌های روز در این قطار بودند. 10 نفر دست کم زخمی شدند که گفته میشه وضعیت یک دختر 20 ساله و جراحت‌هاش خیلی جدی هست. بعد از بازداشت سوشیما به پلیس گفته که از 6 سال قبل می‌خواست زنان خوشحال و خندان رو بکشه و ظاهراً دلیل اولیه حمله‌اش همین بوده که احساس می‌کنه یکی از دخترها، کسی که ظاهراً بیشترین جراحت‌ها رو برداشته، خوشحال بوده. اول سعی می‌کنه قطار رو آتیش بزنه تا به گفته خود سوشیما شمار خیلی زیادی از افراد رو بکشه. روغن آشپزخونه با خودش برده ولی آتش نمیگیره و بعد از اون با یک کارد 20 سانتی متری مسافران حمله می‌کنه. از محل فرار میکنه و 1-2 ساعت بعدش در یک فروشگاهی به یک فروشنده فروشگاه میگه که این کسی که توی خبرها دارن دربارش صحبت میکنن من هستم، من از فرار خسته شدم و فروشنده پلیس زنگ میزنه و به این روش بوده که سوشیما بازداشت میشه. خبرها از افغانستان حاکی از تشدید درگیری‌ها در غرب این کشور بین نیروهای دولتی و طالبان. شهرهای زرنج و شبرغان از جمله آخرین مناطقی هستند که کنترلشون به دست طالبان افتاده. با هم نگاهی بندازیم به تحولات تازه در افغانستان. افغانستان در همسایگی 6 کشور قرار گرفته: ایران در غرب، پاکستان در جنوب و شرق، تاجیکستان، ازبکستان، ترکمنستان در شمال و چین در شمال شرق. افغانستان چندین سرحد یا همون گذرگاه مرزی داره که در نواحی مرزی با این کشور با همسایگانش قرار دارن و تسلط احتمالی طالبان بر اونها یکی از نگرانی‌های جدی دولت و خیلی از مردم افغانستانه. تا روز 21 تیر ماه چندین سرحد مهم کشور از جمله اسلام قلعه در غرب و شیرخان در شمال از کنترل دولت افغانستان خارج شده بودند. گذرگاه اسلام قلعه در ولایت هرات در مرز افغانستان و ایرانه که در هفته‌های اخیر به دست طالبان افتاده بود. همچنان هم در کنترل این گروه باقی مونده. گذرگاهی که شریان اصلی واردات و صادرات و اقتصاد غرب افغانستان و بخشی عمده از مواد خوراکی، نفت، گاز و کالاهای اساسی برای ولایت هرات و بخش‌های دیگر کشور از این طریق تامین میشه. گفته میشه طالبان علاوه بر این گذرگاه‌ها کنترل چند پل ارتباطی میان تاجیکستان و افغانستان رو هم به دست گرفته و بخش‌های وسیعی از نوار مرزی افغانستان با تاجیکستان رو هم در کنترل دارن. اما تازه‌ترین گزارش از این کشور حکایت از ادامه پیشروی‌های گروه طالبان داره. دیروز شهر زرنج مرکز ولایت نیمروز که در مرز ایران و پاکستان قرار داره هم به دست طالبان افتاده. گفته میشه ایران به همین دلیل پایانه مرزی میلک رو تعطیل کرده. با توجه به پیشروی‌های اخیر به نظر میرسه خاک این کشور هرچه بیشتر داره در کنترل نیروهای طالبان قرار میگیره. همکارم تاج‌الدین سروش اینجا در استودیو با ماست و همینطور از طریق اسکایپ هم مهمانی خواهیم داشت. آقای محمد شفیق همدم، مشاور ارشد پیشین ناتو در افغانستان از واشنگتن دی سی با ما خواهد بود. اول با تاج‌الدین شروع بکنیم و تازه ترین ها از وضعیت در افغانستان. فرداد با ادامه فشارها از سوی طالبان، اما امروز خبر خوب برای نیروهای امنیتی افغانستان البته منتشر شد که به باور آنها گیم چنجر برمیگرده. معنای گیم چنجر برای افغانستان اما تغییر بازی جنگنده های B-52 که در افغانستان خیلی نام آشناست و امروز نشریه تایمز به نقل از 3 مقام پنتاگون خبری را منتشر کرد که جو بایدن دستور داده که این جنگنده ها از قطر قرار است که مواضع طالبان در نقاط مختلف افغانستان مورد حمله قرار بده. جالبه بین همه جا قطر که محل مذاکرات هم بوده. جالب همین است که هم اونجا از مذاکرات است و هم از اونجا قرار است که
مواضع طالبان هم مورد حمله قرار بده. امروز شبرغان به دست طالبان سقوط کرده. همین چند لحظه پیش خبری به دست من رسید که همین جنگنده ها یا نوع دیگری از اینا که متعلق به نیروهای آمریکایی است مواضع طالبان رو در همین شهر شبرغان بمباران کردن و نیروهای زمینی هم قرار است که حملاتشان البته آغاز کردن تا دوباره این شهر به دست بگیرن. در شمال افغانستان کمی دورتر از شبرغان قندوز حملات طالبان آغاز شده و پیشروی‌هایی داشتن بندر امام صاحب و گفته میشه که ناحیه اول شهر قندوز هم به دست طالبان سقوط کرده، اما این خبرها تایید نشده هنوز و درگیری در این شهر هم ادامه داره. اون طرف در شهر طالقان هم در همسایگی قندوز حملات پراگنده طالبان جریان داره، ولی هنوز نیروهای امنیتی از شهر دفاع میکنن و مانع پیشروی طالبان به شهر طالقان شدن. در جنوب افغانستان هم لشکرگاه امروز شاهد درگیری ها بود و نیروهای امنیتی افغانستان گفته میشه که از شهر لشکرگاه دفاع کردن و مانع پیشروی طالبان شدن. اما در کل اگر یک ارزیابی بکنیم افغانستان داره به یک سمتی میره که آنطوری که نماینده ویژه سازمان ملل در امور افغانستان میگه داره به سوریه به طرف شبیه کشور مثل سوریه میشه، از وحشتناک میشه. از این رو وضعیت غیر قابل کنترل است و مارشال دوستم هم امروز در جلسه‌ای داشته با رئیس جمهور افغانستان و گفته که باید شرایط وضعیت اعلام وضعیت نظامی شود در افغانستان و این وضعیت باید به زودی اعلام شود و در کل ای که فردا چی میشه و سناریو چی میشه و وضعیت افغانستان چی میشه هیچ کی نمیدونه. تاج‌الدین چون به شبرغان اشاره کردی یک کلیپی هم داریم میخوام اینو نشون بدم. طالبان درست بعد از تصرف شهر شبرغان مرکز ولایت جوزجان در شمال افغانستان به انبار تسلیحات یک پادگان نظامی دولتی دست یافته. این ویدیو که می‌بینید مربوط به همون هست. سعادت دلیری اول انجام که واسه دور قبل انجام اول انجام محمد شفیق همدم مشاور ارشد پیشین ناتو در افغانستان از واشنگتن دی سی با ما. آقای همدم نمیدونم این تصاویر رو میدیدید یا نه، ولی تعداد زیادی سلاح بود. به نظر می اومد بخش قابل توجهش کلاشنیکوف است. بدون شک میشه گفت که این سلاح‌ها به معنی کشته‌های بیشتر در افغانستان خواهد بود. با تاسف که البته در کنار سلاح‌های خفیفه که شما دیدین، طالبان به سلاح‌های ثقیله به شمول تانک‌ها، هاموی‌ها و سلاح‌های زرهی و حتی سلاح‌های دوربرد هم دسترسی پیدا کردن که اخیراً در جوزجان و در طالقان اینا توسط توپ‌های DC ساخت روسی که توسط نیروهای امنیتی افغانستان استفاده میشه، نیروهای امنیتی افغانستان مورد حمله قرار دادن. نگرانی نه تنها در میان نیروهای امنیتی افغانستان است که طالبان هزاران میل اسلحه به دست آوردن، در عین حال کشورهای همسایه به شمول ترکمنستان و تاجیکستان و ازبکستان اینا هم نگران هستند که با دسترسی طالبان با چنین سلاح‌های ثقیل و سبک میتونه که یک تهدید به کشورهای همسایه افغانستان باشه. از این رو حتی تمرینات مشترک روسیه با کشورهای همسایه افغانستان را دیدیم و در ضمن ایران هم سرحداتش بسته و اونا هم نگرانی امنیت شهروندانشان هستند. فکر میکنید این کمک‌های هوایی آمریکا میتونه کافی باشه برای کمک کردن به دولت مرکزی افغانستان؟ نه خیر، نمیتونه که البته بدیل حضور فیزیکی و حضور نظامی ایالات متحده آمریکا در صحنه شود. بدون شک که حملات هوایی به مسکن‌های ایالات متحده آمریکا تحت ماموریت اوور هورایزن یا عملیات‌های هوایی از قطر که البته مرکز سوق و اداره و قماندی نیروهای ناتو و آمریکا خواهد بود، ادامه خواهد داشت. حتی بعد از خروج ایالات متحده آمریکا هم یک توافق صورت گرفته که ماموریت کنونی ناتو و ایالات متحده آمریکا از قطر به فعالیتشان کماکان ادامه میده. اما موجودیت و حضور نیروهای نظامی ناتو و آمریکا در صحنه به خاطر نجات هزاران هزار افغان که در هلمند، در
جوزجان و حتی در غزنی و امروز در قندوز در محاصره هستند نهایت مهم است و نه تنها ایالات متحده آمریکا بلکه سازمان ملل متحد و نیروهای بین‌المللی در کل مسئولیت و همچنان فکر کنم فراتر از او البته مسئولیت حقوقی و اخلاقی دارند که در چنین موارد که افغانستان واقعا به سوی یک بحران روان است و یک فاجعه بزرگ بشری رخ میده، اینا باید از چنین فاجعه جلوگیری نموده و فراتر از حملات هوایی با همکاری زمینی خودم با نیروهای امنیتی افغانستان بپردازند. آقای همدان، شما مشاور پیشین ناتو بودید. آخه یه نفر از ناتو، از ایالات متحده بخواد بپرسه واقعا این وضعیت الان چه هست، شما با یه گروهی مذاکره میکنید، از اون طرف بمبارانش میکنید، از اون طرف اون گروه میاد آدمای بیگناه رو در افغانستان میکشه، این چه وضعیتیه واقعا؟ چطور میشه اینو توصیف کرد؟ با تأسف وضعیت افغانستان نهایت وخیم است و چنانچه شما گفتین راه حل معضلی افغانستان هم نهایت پیچیده شده. در عین حال جنگ، مردم در محاصره و خواهان مذاکرات همه موارد است که در یک وضعیت، در چنین وضعیت فکر نکنم نتیجه بده. در قدم نخست راه حلی است که مردمی که در محاصره هستند، هزاران طفل و بیش از یک هفته در هلمند و در شمال افغانستان، اونا رو باید نجات داد. در قدم دوم نیروهای امنیتی افغانستان تقویت شود، در قدم سوم مذاکرات صلح پس سر گرفته شود. در این حال ما نمیتونیم که در یک وقت هم مبارزه و هم برسمی و در عین زمان مذاکرات صلح انجام بدیم. ممنونم از شما. محمد شفیق همدان، مشاور ارشد پیشین ناتو در افغانستان، الان از واشنگتن دی سی با ما و اینجا در استودیو همکارم تاج‌الدین سروش. ممنونم از هر دوی شما. ما هم به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.